سلام. درسته که حرف زدن خیلی جاها میتونه به کمک ما بیاد، اما خیلی مواقع هم اگر سکوت بکنیم خیلی بیشتر به نفعمونه. چرچیل میگه در 5 مورد حتما باید سکوت بکنید و هیچ چیزی نگید، که این 5 مورد رو در این ویدیو خواهیم دید. درس اول: برای فهمیدن مسائلی که طرف مقابلتون سعی میکنه اون مسائل رو از شما پنهان کنه، اصرار نکنید و سوالی هم نپرسید. یه مرد جوونی از یه کوچه عبور میکرد که دید یه زن و مرد دارن با هم دیگه دعوا میکنن. دعوای اون زن و مرد رو که دید رفت جلو و میخواست که مداخله بکنه. مرد انگار که میخواست زنش رو کتک بزنه. مرد جوان جلو رفت و مانع شد و از زن طرفداری کرد و هر چیزی که اون زن میگفت این مرد جوان هم تایید میکرد. یه مرتبه شوهر اون زن به این مرد جوان گفت: تو این وسط چی کاره ای که دخالت میکنی؟ ما زن و شوهر هستیم و دلمون میخواد با هم دعوا بکنیم. به تو چه ربطی داره؟ مرد جوان باز هم به طرفداری از زن در اومد. زن میگفت: این شوهر من یه زن ضعیف گیر آورده. شوهرش هم گفت: مگه من چی کارت کردم؟ زن گفت: همش تقصیر توه دیگه. اولش اگه اجازه میدادی که خواهرم اینا بیان به خونه ما، کارمون به اینجا نمیکشید که آدمهای فضول بیان اینجا و دعوای ما رو تماشا کنن. و اون خانم اشاره کرد به اون مرد جوان که یعنی آدم فضول این مرد جوان هست. مرد جوان هم که از این صحبت‌ها خیلی شوکه شده بود، دید که شوهر اون زن بهش گفت: باشه بابا، مشکلت فقط همینه، زنگ بزن به خواهرت اینا بگو بیان اینجا. و زن و شوهر با هم آشتی کردن و خندان و شاد رفتن توی خونهشون. مرد جوان هم هاج و واج اونجا وایساده بود و دید که با بی‌اعتنایی اون زن و مرد روبرو شده. اون مرد با خودش گفت: چرا اصلا من دخالت کردم؟ یه دفعه از پنجره خونه مقابل دید که یک بچه 10-12 ساله ایستاده و با خنده داره او رو تماشا میکنه. با خودش گفت: بهتره که سریعاً از اینجا برم تا مردم مسخرم نکردن. مرد جوان اومد بدوه و از اونجا دور بشه که یه دفعه همون پسر 10-12 ساله وقتی این صحنه رو دید فکر کرد که اون مرد جوان یک دزده و داد زد: آهای آقا، شما مگه دزدی که اینجوری داری فرار میکنی؟ مرد با خودش گفت: چه غلطی کردم که دخالت بیجا کردم. راست میگن که زن و شوهر دعوا کنن، ابلهان باور کنن. و با ترس از اونجا رفت. دخالت نکردن تو زندگی دیگران کمترین چیزی که برای ما به بار میاره اینه که حداقل میتونیم زمان بذاریم برای زندگی خودمون، برای اینکه خودمون به آرامش برسیم تلاش بکنیم و وقتمون رو برای دیگران هدر ندیم، دیگرانی که خودشون هم نمیخوان ما توی زندگیشون دخالت کنیم. درس شماره 2 که بسیار هم مهمه. قبل از اینکه بهتون بگم ازتون تشکر میکنم که عضو کانال دانشگاه بشید. لطفاً روی دکمه سابسکرایب یا مشترک شدن کلیک بکنید تا عضو کانال دانشگاه بشید. ممنونم. درس شماره 2: اگر کسی چند بار برای کاری که ازش درخواست کردید بهانه تراشی کرد، شما دیگه اصرار نکنید، چون اون آدم از ابتدا هم نمیخواسته که اون کار رو انجام بده. آدم‌ها اگر بخوان که یک کاری رو انجام بدن، مطمئن باشید که اون کار رو انجام میدن. اگر یک نفر مدام داره برای شما بهونه میاره، یعنی کلا نمیخواد که اون کار رو انجام بده. شما اولویت زندگی او نیستید. پس بهتره که خودتون رو کوچیک نکنید و اصلا روی اون آدم حسابی باز نکنید. یه مرد بنایی بود که سن و سالی ازش گذشته بود، پیر شده بود و یه روزی رفت به کارفرماش گفت که من دیگه میخوام بازنشسته بشم و دیگه نمیخوام هیچ خونه ای رو بسازم. میخوام برم پیش زن و بچم و توی این دورانی که دیگه سن و سالی ازم گذشته دیگه نمیخوام کار بکنم. او به کارفرماش این صحبت‌ها رو مطرح کرد. کارفرما از این که دید کارگرش، اون اوستابنایی که خیلی دوستش داشته، میخواد کارش رو ترک بکنه، خیلی ناراحت شد. او از اون مرد بنا خواست که به عنوان آخرین کار فقط یک خونه دیگه بسازه. مرد بنا قبول کرد، اما کاملا مشخص بود که دلش به این کار راضی نیست. او برای ساختن این خونه از مصالح بسیار نامرغوبی استفاده کرد و با بی‌حوصلگی به ساختن این خونه ادامه میداد. وقتی کار ساختن خونه به پایان رسید، کارفرما برای سرکشی به اون خونه اومد. او کلید خونه رو به اون مرد بنا داد و گفت: این خونه متعلق به توه. این هدیه‌ای هست از طرف من برای تو. مرد بنا که شوکه شده بود و خیلی هم ناراحت شده بود،
با خودش گفت که ای کاش بهتر این خونه رو میساختم، من که تواناییش رو داشتم، چرا اینجوری این خونه رو ساختم. میدونید بعضی وقتا آدم‌ها اگر نخوان کاری رو انجام بدن انجام نمیدن. حتی اگر توانایی و وقتش رو هم داشته باشن ممکنه شما اولویت اونها نباشید. پس بهتره که اصلا بهشون اصرار نکنید. وقتی بهونه تراشی میکنن و نمیخوان برای شما یه کاری رو انجام بدن، شما هم دیگه ازش درخواستی نکنید. درس شماره 3: در موضوعها و مواردی که اطلاعاتی در موردشون ندارید مداخله نکنید. سخن نیکو گفتن نشونه هنرمندی آدم هاست. چه بسیار افراد عاقلی هم هستند که به سخنان دیگران گوش میکنن و حرف بیهوده بر زبان نمیارن. سکوت در حضور دیگران بهترین مکانیزم دفاعی. انسان زمانی به ارزش سکوت پی میبره که از سخنانی که به زبان آورده پشیمون باشه. درس شماره 4: وقتی که 2 نفر با هم به مشکل میخورن میون اونها شما داوری و قضاوت نکنید. یه زن و مرد جوونی به محله جدیدی اسباب کشی کردن و رفتن خونه جدید. روز بعد وقتی که برای صبحونه بیدار شدن و میز صبحونه رو چیدن، زن متوجه شد که همسایه‌شون در حال آویزون کردن رخت‌های شسته شده است. وقتی از پنجره نگاه کرد دید که اون خانم داره که لباس‌ها رو روی بند میندازه تا خشک بشه. لباس‌ها انگار خیلی تمیز نبودن. انگار زن همسایه نمیدونست که چطور لباس بشوره و اون خانم هم به شوهرش گفت که ببین چقدر این زن همسایه کار نابلده، حتی یه لباس هم نمیتونه بشوره. احتمالاً باید لباس شستن رو یاد بگیره یا پودر لباسشویی بهتری بخره. همسرش نگاهی کرد اما چیزی نگفت. هر بار که زن همسایه لباسهای شستش رو برای خشک شدن آویزون میکرد، زن جوون همون حرفا رو تکرار میکرد تا اینکه حدود 1 ماه گذشت. یه روزی وقتی اون خانم از خواب بیدار شد، یه دفعه دید که لباسهایی که روی بند هست کاملا تمیزه. تعجب کرد و به همسرش گفت حتما این زن یاد گرفته که چطوری لباس بشوره. من موندم چه کسی درست لباس شستن رو به این زن یاد داده. مرد پاسخ داد من امروز صبح زود بیدار شدم و پنجره هامون رو تمیز کردم. ماجرا این بود که پنجره ها چون کثیف بودن، این خانوم فکر میکرد که زن همسایه‌شون بلد نیست لباس بشوره. به همین راحتی قضاوت اشتباه رو داشت. ممکنه که ما اشتباه بکنیم، پس بهتره که قضاوت نکنیم. حتی بعضی مواقع هم هست که 2 نفر با هم دیگه دعوا میکنن و اگر ما سکوت بکنیم و هیچ چیزی نگیم، یه دفعه میبینید که 2 روز بعد یکی از اونها میاد و میگه که حق با تو بود، من اشتباه کردم. 2 نفر آدمی که این لحظه دارن با هم دعوا میکنن ممکنه 2 روز بعد بفهمن که حق با خودشون نبوده و زمانی که یکم آرومتر بشن میتونن بهتر تصمیم بگیرن. خودشون ممکنه قضاوت اشتباه داشته باشن، اون وقت شما میخواید قضاوت درست داشته باشید. خیلی مواقع ممکنه که به اشتباه بیفتید، پس بهتره که قضاوت نکنید و ممکنه زمان بگذره و اون آدم‌ها حتی با شما هم به مشکل بخورن، بگن شما مثلا حسادت داشتی، شما می‌خواستی بین ما رو به هم بزنی و کلاً آدم بده ماجرا شما باشید. پس بهتره که اون مواقع هم شما سکوت بکنید. و درس شماره 5: مانع اشتباه کردن افراد کم سن و سال نشوید. اگه بخواید که مدام افراد کم سن و سال، بچه هاتون، بخواید اونها رو کنترل کنید، اونها نمیتونن پیشرفت کنن. گاهی وقتا اشتباه کردن بهترین درس ها رو به آدم میده. البته منظورم این نیست که مثلا اگه دیدید که بچه‌تون یا یه آدم کم سن و سالی خودشو داره میندازه تو چاه، داره یه اتفاق بدی براش میفته، شما سکوت بکنید و بذارید این اتفاق بیفته. نه، تو مسائل بزرگ حتما دخالت بکنید، ولی خیلی مسائل و موضوع ها هست که خیلی پیش پا افتاده است. اون بچه میتونه بره اشتباه کنه و از اشتباهش درس بگیره. اون موقع با تمام وجودش متوجه اشتباهش شده و درس مهمی گرفته. اما اگر شما بخواید قبل از اینکه او اشتباه بکنه ساعتها هم براش حرف بزنید، اون بازدهی رو نداره، اون درک رو به اون بچه نمیده. پس در خیلی از موارد بذارید اون بچه بره و آزمون و خطا بکنه، بره و خودش امتحان بکنه و خودش بفهمه و درک بکنه که یه کاری اشتباهه و یه کاری درسته. لطفاً شما عزیزان هم نظرتون رو بنویسید. میدونید محبت بیش از حد چه بلایی سر آدم میاره؟ اگه میخواید این ویدیو رو هم تماشا کنید، لطفاً روی این تصویر که نوشته عاقل باش، روی این تصویر کلیک کنید تا بتونید اون ویدیو رو هم تماشا کنید. شب و روزتون قشنگ، به امید دیدار.